امپراتوری روم. قسمت سوم. این قسمت سقوط امپراتوری روم غربی. سقوط امپراتوری روم غربی پس از حدود 12 سده و در سال 480 میلادی رخ داد. خرافاتی در این باره است که میگویند پس از اتمام ساخت شهر روم 12 عقاب یا پرنده از این شهر پر کشیدند و رفتند. برخی این خرافات را به نشانه 12 سده حکومت روم می‌دانند. لیویوس برادر کومودوس یکی از احیا کنندگان روم بود. برعکس کومودوس که از دلایل سقوط روم بود، اما لیویوس این احیا کننده دانا و با خرد کوشید تا قبایل ژرمن را با روم متحد سازد. وی موفق شد تا سنا را قانع کند، البته با همکاری یک فیلسوف یونانی که از دوستان پدرش بود. اما سالها بعد کومودوس سنا را با رشوه خرید و اینگونه خزانه روم را خالی نمود. وی دستور داد تا ژرمن‌ها را قتل عام کنند. این کار موجب به وجود آمدن کینه رومیان شد که مهمترین دلیل سقوط روم بود. علاوه بر کینه ژرمن‌ها از رومیان، عده‌ای از ژرمنان در مدتی که سرباز روم بودند، فنون رزمی و جنگی رومیان را آموخته بودند. مارکوس آورلیوس پدر لیویوس، کومودوس را که فرزند نامشروع درباریان بود، به فرزندخواندگی گرفته بود. لیویوس بعد از به قتل رساندن کومودوس، پیشنهاد فرماندهان را برای سزاری و امپراتور شدن رد کرد، زیرا وی روم را در رشوه و فساد غوطه‌ور می‌دید. از دلایل مهم سقوط روم می‌توان به شکست در برابر ایران اشاره کرد. در نبرد بین رومیان و ساسانیان، شاپور اول ساسانی پس از پیروزی امپراتور روم والریانوس که پدر گالینوس بود را به اسارت گرفت و او را مجبور کرد تا هرگاه که می‌خواهد سوار اسب شود، والریانوس چارزانو و به حالت خم شده بنشیند تا شاپور قدم بر پشت او بگذارد. مارکوس آورلیوس که کومودوس را به فرزندخواندگی قبول کرده بود، پس از مرگش جانشین وی شد. کومودوس شاهی فاسد بود که در سال 180 میلادی بر تخت نشست و از دلایل مستحکم سقوط روم بود. وی به خواهر و مادر خود تجاوز کرد و هنگامی که زن خود را هنگام خیانت یافت، او را به قتل رساند. در روز بسیار شراب می‌نوشید. به دلیل درخواست مالیات بیش از حد از قلمرو آسیایی که شامل ارمنستان، فلسطین، اسرائیل، سوریه و غیره میشد، نارضایتی‌های گسترده‌ای در این مناطق به وجود آمد که منجر به جنگ داخلی شد. خزانه دولت را برای رشوه دادن به سربازان و سنای روم خالی کرد و منجر به اختلافات گسترده‌ای با همسایگان اروپایی از جمله ژرمن‌ها شد. از دیگر دلایل این سقوط، صرف خزانه ملی توسط دیوکلتیانوس برای تجملگرایی بود و هنگامی که به دلیل مشکلات کشاورزی عرضه محصولات کشاورزی کم و قیمت اجناس به دلیل مشکلات داخلی بالا رفته بود، به جای برطرف کردن مشکلات کشاورزان دستور داد تا سکه بیشتری را تولید کنند و هنگامی که روم بیش از حد بزرگ شده بود، به جای ایجاد خودمختاری‌های داخل شهری، روم را تقسیم نمود. از دیگر دلیل این انحطاط حمله یولیانوس به ایران که منجر به شکست و مرگ وی شد.
اما بازده مثبت این قضیه آن است که پادشاه ملحد روم یولیانوس به قتل رسید و دوباره مسیحیان به جایگاه قبلی خود بازگشتند. یکی دیگر از دلایل سقوط روم طمع آنان بود. در 229 سال پیش از میلاد روم به اندازه‌ای پهناور شده بود که نیازی به فتح مقدونیه نبود. رومیان از روی طمع در آن زمان برای اولین بار به مقدونیه حمله کردند. سپس مقدونیه را شکست داده که منجر به معاهده صلح شد. بر اساس این معاهده مقدونی‌ها باید به رومیان باج و خراج می‌دادند که شامل مالیات و زمین می‌شد. گرفتن این باج و خراج‌های سنگین منجر به قیام یونانیان و مقدونی‌ها که در 168 سال پیش از میلاد که در این بخش میزیستند شد که هزینه‌های قابل ملاحظه‌ای داشت. در این جنگ مجدداً رومیان پیروز شدند و این بار ایالت مقدونیه را بنا نهادند. با این عمل دروازه‌های فرهنگی روم به روی یونانیان باز شد. دانشمندان بزرگی که در آنجا وجود داشتند خوب می‌دانستند که چگونه می‌توان با ترویج فرهنگی بد مانند قمار مردم روم را از لحاظ مالی ضعیف و با ترویج فرهنگ شرابخواری جسم رومیان را ضعیف و به علاوه با ترویج سایر فرهنگ‌ها آنها را تو خالی و در نهایت از پای درآورد. البته فرهنگ قمار از ابتدای حکومت روم وجود داشت، اما پس از ایجاد ایالت مقدونیه در بین مردم روم محبوبیت بیشتری پیدا کرد. از جمله این فرهنگ‌ها میتوان به اجازه کشتن فرزند به دست پدر به دلیل ناخواسته بودن فرزند اشاره کرد. با این فرهنگ تا حدودی جمعیت روم کاهش پیدا کرد. از دیگر دلایل انحطاط و سقوط روم این فرهنگ بود که هر کس به کس دیگری بدهی داشت و از پرداخت آن معذور بود برده شخص طلبکار میشد و این امر باعث ازدیاد بردگان میشد. به نظر میرسد که این فرهنگ از یونان وارد روم شده. بردگان به دلیل رفتارهای خصمانه اربابان از حکومت ناراضی بودند و نارضایتی باعث شد در تاریخ 410 میلادی پس از فتح روم توسط قبایل ژرمن بردگان به اربابان تجاوز نموده و برخی نیز اربابان خود را در آن هرج و مرج کشتند. این نابودی اربابان طبقه اجتماعی را برهم زد و به دنبال آن بعد از اینکه روم شرقی روم غربی را در نبرد 20 ساله با ژرمنان باز پس گرفت نتواند که روم غربی را کنترل و حفظ کند و دوباره روم به دست قبایل ژرمن و گل بیفتد. هنگامی که ژرمن‌ها در 410 میلادی شهر روم را فتح کردند، خود روم غربی فتح شده از طرفی درگیر جنگ داخلی بود بین 500 تا 600 میلادی که 20 سال به طول انجامید، زیرا بین قبایل گلها اختلاف وجود داشت. در این زمان روم شرقی در ظاهر تسلط ژرمن‌ها به روم را به رسمیت شناخته تا فرصت برای تقویت ارتش خود داشته باشند. در هنگامی که قبایل ژرمن به رهبری اوداکر سردار پیشین ارتش روم غربی به شهر راونا و سپس به روم حمله کرده بودند، گلها نیز از غرب و قبایل لومباردی نیز از شمال و شمال شرق به روم حمله ور شدند و در نتیجه روم سقوط کرد. در ادامه به نبرد بیزانس با ژرمن می‌پردازیم. سردار نارسس به دستور یوستینیانوس به روم حمله کرد
و آن را پس گرفت. اما همان گونه که گفته شد، بیزانسی‌ها به دلیل عدم توانایی در بازسازی شیوه اجتماعی که توسط بردگان برهم زده شده بود، نتوانستند آن را حفظ کنند. در این هنگام قبایل لومباردی در تاریخ 568 میلادی به روم حمله ور شده و بیشتر ایتالیای امروزی را به تصرف درآورده و سپس مناطق شمال شرق آفریقا که تحت سلطه روم بود را فتح کردند.